سلام علیکم. امروز میخوام یه غذای خوشمزه بپزیم. Hi, I'm Fatih. I want to make a delicious food today. نمک و زردچوبه رو میریزیم رو مرغا، بعد قاطی میکنیم. Season the chicken pieces with salt and turmeric. میفتیم به جون مرغا و خوب قاطیشون میکنیم. اینجا دیگه دوبله نداره، خودشون میبینن دیگه چیکار کردیم. روغن رو میریزیم تو قابلمه، مرغا رو توش سرخ میکنیم. Heat some oil in a pan and fry the chicken pieces. باید اینا رو درست بچینید تو مای توا وگرنه به درد نمیخوره. اینجوری قشنگ و مرتب. منتظر میمونیم تا قشنگ سرخ بشن. Wait and fry the chicken on both sides until golden. حالا مرغا رو برمیگردونیم تا اون طرفش هم قشنگ اینجوری سرخ بشه. حالا اینم نمیخواد برگرده. وایسا اینجا تکون نخور. دیگه اینجاشو بلد نیستم واسه اونا بگم، ویدش کن، خودشون دارن میبینن دیگه چی شد. وسط کار کردن حالا بذار یه چایی هم بخوریم، گلومون خوش شد. I want to drink a cup of tea. به چه خوش رنگ شد. مرغامون حالا سرخ شدن هر دو طرفشون. برمی‌داریم از قابلمه. Take out all the chicken pieces. بعدش پیازامون میریزیم تو روغن و سرخشون میکنیم. Next we fry some onion. قشنگ هم بیزنید که همه جاش حرارت بخوره. یک لحظه هم از پیازاتون غافل نشید، این دفعه ببینید سوخته. وقتی پیازا به این شکل در اومدن یکم رو به گوجه فرنگی بهش اضافه میکنیم و قشنگ هم میزنیم تا رنگش باشه. Then add a little tomato paste. اینجا دیگه یکم نمک و زردچوبم بهش اضافه میکنیم تا خوش رنگ و خوشمزه بشه. Add some salt and turmeric powder. یک لحظه ازش غافل شدم، داشت میسوخت پیازا. اینجا دیگه یکم آب جوش بهش اضافه کنید، بعدش هم مرغا رو دونه دونه توش بچینید. Add some hot water and we place the fried chicken into the sauce. حالا در قابلمه رو بذارید و زیرش هم کم کنید تا مرغا بپزن. Now cover the pot. یکم برنج هم بشوریم. مرغو که نمیشه خالی خورد، حتما باید با برنج بخورید. Now wash some rice. آبشو اندازه میگیریم، یکم نمک و روغن بهش اضافه میکنیم، میذاریم کته بشه. Cook rice with some salt and oil. وقتی آب برنج کشیده شد درشو باید بذاریم تا دم بیاد. Now cover the pot. بریم ببینیم مرغامون تو چه حالی هستن. به به، دیگه کم کم داره آماده میشه. یکم از سسش رو مرغا بریزیم تا خوش طعم بشن. Cover the chicken pieces with sauce. یکم زیرش به مرغامون الان اضافه میکنیم، بعد درشو میذاریم. Add some barberry to sauce. اینجا دیدم مرغام میخواد بسوزه، یکم دیگه بیش آب جوش اضافه کردم. فقط حواستون باشه زیاد آب جوش اضافه نکنید، همینقدر کافیه. Add some hot water to sauce.
اینجا کمی بهش زعفرون اضافه میکنیم. add some saffron. غذامون دیگه آماده شده. برنجمونم دم کشیده. نوشید جان. اگه دوست داشتید بگید دفعه بعد براتون چه غذایی رو درست کنم. Goodbye. See you later.